این تیکش رو به یاد قدیما میریم. هولا گایز، حالتون چطوره؟ خوبین؟ خوشین؟ سلامتین؟ ترجیح دادم روز قشنگ خودم رو با سر زدن به ویلجرا شروع کنم. چه جوری داشتم نیشکر میکندم که انگار بهم خبر داده بودن هفته دیگه قیمتش قراره 120% افزایش داشته باشه. نیشکرا رو چیدم کنار هم و کاغذ به دست آوردم تا بدمش به ویلجرا رو امرالد به دست بیارم، بعد همون امرالد رو بدم به خودشون ازشون خرید کنم. بعد از اینکه به اندازه کافی این پروسه رو تکرار کردم و همینجوری رفتم جلوتر و انقدر ویلجرا خرید کردم که دیگه خودش کتابم میفروخت، اما کتابش به درد نمیخورد. رفتم یه گاو بکشم تا کتاب داشته باشیم. حقیقتا تبرشم با چوب کشتم. ولی از اونجایی که بهم چرم نداد، رفتم سراغ چرمایی که نیما قبلا پیدا کرده بود و یه دونه کتاب برای خودم درست کردم تا بتونم برم از ویلجرا این چنت بگیرم. ولی خب هوش اقتصادیم یه دفعه شروع کرد به تراوش کردن و تصمیم گرفتم اون یکی ویلجرم بهش کار بدم که بتونم حداقل شانس به دست آوردن این چنت درست حسابی بالاتر ببرم. البته همونطوری که میدونید این پروسه 10 سالی طول کشید. ولی خب در نهایت در آخرین تلاشم بهم فورچون 3 داد. واقعا ارزش این همه تلاشو داشت. امرالد هام رو برداشتم و فورچون 3 رو ازش خریدم. البته گذاشتم هیچ جا کسی دست بهش نزنه. اومدم برای خودم یه ست آرمور دایمندی بسازم، ولی دلم سوخت. گفتم نیما الان دایمندی نداره، زشته من این کارو بکنم. ما به همین آهنیا راضیم بابا، مرام باشه. از اونجایی که واسه استفاده از این چنتا به انویل نیاز داشتیم و انویل هم به کلی آهن نیاز داشت، لازم بود برم آهن جمع کنم و رفتم سراغ یکی از قاره‌ای که قبلا لوتش کردیم، ولی تک و توک تونستم توش آهن پیدا کنم. بعد کلی گشتن و بدبختی و پیدا کردن هزار تا چیز عجیب غریب، بالاخره به یه قاره دیگه رسیدم که تونستم از توش یه چنتای آهن کاسب بشم و بعدش به روش پله گذاری برگشتم به سطح. وای، دلم برای نور روز تنگ شده بود. سلام دنیا. این جاندار وحشی که ملاحظه می‌فرمایید روباهی بیابانی است که با آرمور آهنی برای پیدا کردن لوت مد نظرش حتی به دل دریاهای آزاد نیز می‌زند. او بدون ترس از خورده شدن توسط کوسه‌ها و زامبی‌ها تمام دریا را شنا می‌کند تا به آهنی برسد و به طرز عجیبی با قرار دادن یک در نفس گرفته و آهن‌های مد نظر خود را جمع می‌کند. بچه‌ها، این قسمت ویدیو متأسفانه ضبط نشد، ولی وقتی رسیدم خونه دیدم نیما تنهاست و زامبی‌ها همه ویلجرای ما رو خوردن و همه ریسپان شده بودن. بچه ها به طرز عجیبی نمیدونم کدوم آدم احمقی این پله های قرمز رو اینجا گذاشت که زامبیا بتونن برن تو. همش تقصیر نیما هست. لازم داشتیم بریم سراغ اون یکی ویلجی که من قبلا همینجوری شانسی پیداش کرده بودم، از ویلجرای اونجا استفاده کنیم بیاریمشون این ور. یه کمی که بهشون نزدیک شدم و دقیقاً زمانی که داشتم بهشون میرسیدم یه دفعه یه رید شروع شد. یه فرصت خیلی خوب برام به وجود اومده بود تا همه ویلجرا رو تو خونهشون زندانی کنم و نتونن بیان بیرون. بچه بیان برو تو بشین. اولش دست تنها شروع کردم به زدن پیلجرا. از اونجایی که نیما از عقب افتاده بود بعد یه کمی زمان می‌خریدم. تعداد زیادیشون رو سلاخی کردم تا اینکه نیما هم بهم رسید، زدیم همشون رو لتو پار کردیم. ولی خب اونجایی که آخرش رونجر میاد دیگه این بخشی 7-8 باری مردیم تا اینکه دیگه رونجر خودش خودکشی کرد اصلا. یعنی دید که اصلا ما نمیتونیم بکشیم، خودش مرام گذاشت خودکشی کرد. داداش این جغله واسه ما چیزی نبود. پریدیم تو آب وقتی داشت نیما رو میزد و پشت پیش خنجر زدیم، پرپرش کردیم، تمام رید بردیم ویکتوره. از اونجایی که یه ذره نگران بودم که تخفیفی که به خاطر رید گرفتیم بپره اگر بخوایم ویلجر رو انتقال بدیم، تصمیم گرفتم همه ویلجر رو توی لوکیشن امن، شیک، لاکچری با بهترین خدمات جمع کنم و همونجا به سلابه بکشمشون و از توشون هرچی خدمات میخوام بگیرم بکشم بیرون. این پروسه که رفتیم با نیما کاغذ جمع کردیم تا بیایم به اینا بفروشیم و بتونیم ازشون خرید بکنیم و واسهتون کوتاه کردم که حوصله‌تون سر نره، ولی خلاصش رو گفتم بهتون دیگه. رفتیم جمع کردیم، اومدیم کاغذ تبدیل کردیم، بهشون شغل دادیم، حالا میخوام برم ازشون خرید کنم. یه دونه مندینگ هم از این ورگیرمون اومد. وای خدا. در دل دریاهای آزاد مسیر خونه رو پیشی گرفتیم و من به محض اینکه رسیدم تنها چیزی که میخواستم این بود که تمام این چند تامو استفاده کنم روی کلنگ. بعد از اینکه مندینگ رو زدم روش، اون یکی این چنت فورچونمونم زدم و دادمش به نیما تا تستش کنه. بعد از اینکه به وجد اومد تو آب ازش پاسش گرفتم و وقتشه بریم سراغ بقیه ماجرا. برنامه‌ای که تو ذهنم بود این بود که برم دروازه اند لامصبو پیدا کنم و دراگونو بکشم. البته همون پیدا کردنش به نظرم فعلا کافیه، چون یه ذره نوبم، هنوز ضعیفم. اینا رو حتی نپختیم. حاجی با توجه به دستبردی که من به تمام غذاهای این بدبختا زدم، فکر کنم وقتی برگردیم ویلج حتی یه لقمه نونم نخورده باشن. به همین دلیل تعدادشون هم زیادتر نشده. واقعا معذرت میخوام. بیاید با هم دیگه همه انرژی های منفیمون رو مثل تمام این آتش‌قلا بریزیم توی لاوا و راحت شیم. نه دلار 50 تومانی وجود داره، نه پراید گرون شده، نه قرار گوش کروشه.
کلن به فیزیک رحم نمی کنه یه بازی. اولش گفتم برای اینکه اندرمن پیدا بکنیم برم تو ندر دنبالشون بگردم، اما نرفته تو پشیمون شدم، گفتم همین بیرون شبا راحت‌تر پیدا میشن و تو قارا. خودمو مشغول کردم به گشتن همین قارایی که کنار خونه پیدا میشدن، اما نتونستم زیاد توشون اندرمن پیدا بکنم. به خاطر همین تصمیم گرفتم یه ذره از خونه دورتر بشم تا شاید بتونم قاره جدید پیدا کنم، لوت کنم و اندرمنم پیدا کنم. و بالاخره هزار بلاک اونورتر تونستم یه قاره خفن پیدا کنم. خدا وکیلی اینجا اگه اندرمن پیدا نشه خودم میکشم. بعد از اینکه به پایین قاره رسیدم و زامبی را کشتم، راهی برای پایین تر رفتن نیز پیدا کردم، اما در نقشه اندرمنی نمیدیدم. در این لحظه بود که به لاوا پول که نه لاوا اوشنی رسیدم که دایمند هایی در اطرافش برایم پیلکی پیلکی میزدند. خودمو به یکی از دایمندا رسوندم و میخواستم با فورچون ببینم چند تا گیرم میاد که فقط از این یه دونه بهم داد. اما کنارشو که کندم یه دایمند دیگه هم پیدا کردم، اونم یه دونه بهم داد. خیالم از بابت دایمندا که راحت شد، زمانمو صرف این کردم بگردم ببینم چیز دیگه هم تو این قاره پیدا میشه یا نه، ولی واقعا تنها چیزی که پیدا نمیشد اندرمن بود. دیگه واقعا داشت پشمام میریخت. متوجه شدم که بالا سرم آب و سنگر رو کندم تا حداقل بتونم به سطح برسم. بچا خدا وکیلی با این روش رفتن بالا خیلی حال میده، از پله گذاری خیلی بهتره. بابا تمام مانای داشتن اندرمن و این لوکیشن داره، چرا یه دونه هم پیدا نمیشه؟ دیگه به خیال قضیه شدم، گفتم برمیگردم خونه خاکی به سرم میریزم دیگه. بچا به پاس 2 ساعت ریکوری که کردم یه دونه اندرمنم نتونستم پیدا کنم، خواهش میکنم این ویدیو رو لایک کنین برام. دمتون گرم. میخونم برات از دورمندز، زگه حال کری تو به کوبش دکمه لایک رو رسیدن به اینجا. کلا پروژه ریکورد کردن ویدیو رو اون روز بی خیال شدیم و فرداش دوباره اومدیم با کمک نیما اندرمن پیدا کنیم. اونجایی که من میوت بودم براش تایپ کردم که پلن چیه. تصمیم گرفتیم هر کدوممون به یه جهت متفاوت بریم. من رفتم سمت شرق و نیما رفت سمت غرب تا شاید بتونیم اندرمن پیدا بکنیم، که تو پروسه واقعا نیما خوش شانس تر بود به نظرم. خب میشه اینکه تو کامنت ها به من توضیح بده داریم بایومی که توش اندرمن ریسپان نمیشه؟ اگر هست آیا من تو اونم الان به نظر شما؟ یکم دیگه که رفتم جلو رسیدم به آب، گفتم بذار برم تو آب. موسوزه. این تیکه ویدیو رو فقط گذاشتم تا ثابت کنم کی نوبه اینجا. خسته نباشی. تا فرداش داشتم اونجا رو میگشتم و بالاخره رسیدم به یه غار درست حسابی خفن ماماسیتا. یه لول که رفتم پایین تر دیدم بابا پیه این غاره تا پیشیش حداقل میره پایین، ما تازه همکفیم. به خدا قسم اگه میخواستم دایمند پیدا کنم و کامل شرایط برعکس بود، یه دونه دایمند به زور پیدا میشد 17 18 تا اندرمن میخواستم فقط بزننمون یه دونه هم در ندادم. ولی خدای عجیبه ما بچا، یعنی واقعا یه دونه اندرمنم من پیدا نکنم بعد نیما از اونور همینجور فرد فرد اندرمن بکشه؟ از همون اولش هم باید این آرمور دایمندی رو برای خودم میساختم. به کمک نیما رفتیم سراغ تمام بدبختی‌های زندگیم. از اونجایی که 2000 بلاک دور بودیم، وقتی رسیدم همه لوتام پریده بودن. بچه اون کلنگ نازنینم مندینگ داشت، فورچون داشت. حاجی اون همه دایمندی هم که پیدا کرده بودم همش به باد فنا رفت. بیا حالا تا نیما اومده واسه من اندرمن ها میان. یا چند تا اندرمن کشتیم و بعدش برگشتیم سمت خونه بریم یه خاکی تو سرم بریزم من. همون نزدیکای خونه تو مپ یه دفعه زیر پام یه چند تا اندرمن دیدم، زیر پامو کندم که رسیدم به یه غار خفن و چند تا اندرمن توش بود. حاجی باورم نمیشه من دارم اندرمن پیدا میکنم. سه تاشونو کشتم و تاش دو تا چشم گیرم اومد، ولی بعدش رسیدم به اینجا. حاجی چه خبره؟ اینا من رو رفتم گشتم اینا زیر پام بودن تمام این مدت. برگشتم خونه و به این نتیجه رسیدم که به خاطر اینکه 3-4 نفره امکان داره اینجا پلی بدیم، واقعا این زمین کشاورزی یه ذره کوچیک بود. به خاطر همین بهش رسیدم و یه کمی بزرگترش کردم. ولی خب به نظرم رسید که بعد از اینکه این زمینه رو کندم بهتره یه دونه همین قدی هم دوباره کنارش بسازم. به خاطر همین خاک کندم و جمع کردم و یکی دیگه کنارش درست کردم. حالا حداقل میشه 3 تا آدم گشنه رو تو این سرور غذا داد. حالا که برای پیدا کردن دروازه چشم داشتیم، بعد میرفتم بلیزم میکشتم که بتونم در نهایت از اون چشمایی که لازم داریم بسازم، که پیدا کردن بلیز مطمئنا قرار بود پروسه طولانی باشه. این نماد نوبیت من نیست، سرور یه ذره لگ بود، داشتم تست میکردم. یه خطو گرفتم تو ندر، گفتم تا تهش میرم تا بتونم پیداشون کنم و از یه جاهایی رد شدم که اصلا نمیتونم براتون تعریف کنم. اما در نهایت به علت گشنگی برگشتم خونه تا یه ذره غذا با خودم ببرم. اما بعدش بدون هیچ ترسی تمام مسیرمو توی ندر ادامه دادم. انقدر رفتم جلو تا تش یکی پیدا کردم. به هزار بدبختی دور یکی از اسپانراشون یه همچین باکسی برای خودم درست کردم و تا جایی که میشد بلیز کشتم. بعدش برگشتم سمت خونه و چشمایی که میخواستم و درست کردم و بعد یه چرتی زدم تا فردا بریم سراغ پیدا کردن دروازه. بچه‌ها کلاً 13 تا چشم داریم و اگه دروازه هیچی چشم نشته باشه یه دونه فقط داریم که بتونیم تست کنیم دروازه رو پیدا کنیم. رو خدا نشکن عاشقتم. و بدین سان مسیر پیدا کردن دروازه آغاز شد.
مسیری که داشت میرفت حدوداً شبیه مسیر رفتن به سمت اون ویلجیه که نیما پیداش کرد. از اینجا به بعد فقط داشتم خدا خدا میکردم دروازه چشم داشته باشه، وگرنه باید دوباره اندرمن پیدا میکردیم، بر میگشتیم با بلیز ترکیب میکردیم، دوباره میرفتیم تا دروازه چشمه رو میذاشتیم، دروازه فعال میشد. یعنی فقط خدا خدا میکردم چشم داشته باشه. یه چشم دیگه هم تو مسیر از دست داده بودم، اما چشما دیگه سمت پایین میرفتن. این خبر خوبی بود. همینجوری زیر پامو کندم که در نهایتش رسیدم به یه غار. یکم که تو غار پیش رفتم رسیدم به یه سنگایی که به نظرم آشنا میومدن. یس بچه ها پیداش کردیم. اونزو حساسی را سوزوگرا نیستی سانزیرا تایمین دوگلو سولی پارامت سالگر. من خرشانس ترین موجود عالمم بچه ها. دروازه یه دونه چشم داشت، منم 11 تا داشتم. بو بو. خب فعلا که اصلا واسه رفتن تو اند آماده نیستم و سعی میکنم روتامو آماده کنم و بعدش برم تو اند. اوکی برای بچه دمتون گرم، ویدیو رو تماشا کردین. اسم من دورمندزه و امیدوارم هر جا که هستین خوب و خوش و سلامت باشین. با یه ویدیو دست